حالت چطوره؟ خوبم. شما چطوری؟ خیلی ناراحتم بدون شما دوتا. شازده من چطوره؟ خیلی بهتون وابسته شده. این بچه بغل کس دیگه ای نمیره. نباید به خودتون عادتش میدادین. خیلی منو اذیت میکنه. وقتی به خاطر یه عادت اذیت بشی پس عادت بدیه. تو هم عادت بد من شدی زویا. باید هرچه زودتر از عادتهای بد خودتو دور کنی، وگرنه جونتو میگیره. جون ما که گرفته زویا. هاجر گفت که داری میری. اگه یه شب دیگه میموندی خیلی خوب میشد. برای مهمونی از راه به این دوری اومدی. حتما خسته شدی. نه من خوبم. خیلی خوب کاری کردین گفتین بیام. خودم هم میخواستم ببینمتون. این همه مدت گذشت. خیلی یاد زویا و بچه میافتادم. بعد یکم من میخواستم باهاتون صحبت کنم. باشه بگو چه صحبتی؟ راستش من ای پسرم چرا دست میکنی؟ حرفتو راحت بزن. خانم من آقا من میخوام با زویا ازدواج کنم. सजना वे दिल नया लगदा वे तेरे बाजू दुनिया ते कुछ नया सजदा वे रावा चकलो के तेरा करा इंतजार